ببین این 101 که روشن‌ترین رنگش. خب من اینجا میزنم. این 102 رنگی که من میزنم و من زیاد توش میزنم. ببین یه کوچولو برنز تره. این 103 ببین یه کوچولو رنگش بشتر میشه واسه کسایی که میخوان بهش بزنن. اینم 106. میبینی طیف رنگی هاشونو. من اینو میزنم. 106ش هم خیلی باید خوشگل باشه. اینم که 103 به عنوان رژ گونه میتونی استفاده کنی. کسایی هم که برنز میزنن به عنوان حالا پنکیک. ببینید رنگاشه رو دست من بچه. اولی 101 شمارش هم میذارم، دومی 102، سومی 103، چهارمی 106. حالا رو پوست صورتت دیگه متوجه میشه که کدوم رنگ بیشتر بهت میاد. من خودم دومی رو